میدونی کدوم حیوان میتونه پای آدمو با یه گاز جدا کنه؟ بذار از جنگل شروع کنیم. شیر، پادشاه بیچون و چرای طبیعت، با فشار گازی حدود 900 PSI میتونه استخونتو له کنه و گوشتتو بدره. ولی همین پادشاه هم نمیتونه با یه گاز پاتو بندازه دور. ببر سیبری، غول سردسیر با حدود 1500 PSI قدرت خالص، گازش تا مکس استخونتو میسوزونه، اما بازم توان جدا کردن پاتو در یه حرکت نداره. خرس گریزلی 1160 PSI، یه مشت غضب و یه عالمه قدرت، پاتو جوری داغون میکنه که بعدش نمیتونی پیداش کنی. ولی قطع یک ضرب؟ نه، اونم نمیتونی. اما حالا برسیم به سلطان بیرحم آبها، کروکودیل، هیولایی با فشار 3700 PSI، عددی که هر چی تا حالا گفتیم رو مسخره جلوه میده. این یکی اگه گیرت بندازه میتونه با یه گاز خشک و خالی پاتو همون لحظه از جاش جدا کنه، بدون تعارف، بدون تلاش اضافی.